خب سلام. یه مجموعه فایل آماده کردیم با همکاری آقای جون کازومبا، امیدوارم اسمشون رو درست تلفظ کرده باشم به فارسی. اینا شامل یک سری کاست هم. بذارید ما یه دونه رو براتون اینجا تک گذاشتیم، ولی کم باید به این فرم به صورت میرور ازش استفاده کنید، ولی حالا با هر چی دمانی دوست داشتید میتونید ازش استفاده کنید. فرم بعدیمون این فرمه که به اصطلاح کنار هم دیگه اینجوری کاست میشن. اینا فایل آماده برشش هم هست، موجوده. بعد باز کاست های دیگه هست، کاست های زمینه مربع با بیس 6 ضلعی تو این فرمایی که میبینید موجوده دیگه. حالا میتونید اینا رو به اصطلاح استفاده کنید ازشون. این خودش به تنهایی یه کار خیلی به اصطلاح خیلی قشنگی در میاد. اینا کنار هم دیگه قابلیت چرخوندن هم داره. خدمتتون عرض کنم که از این کارم یه دونه فایل نمونه همراه با فایل برش براتون گذاشتیم. ببینید اینا رو مثلا این تیپ فایلامونو که گذاشتم براتون، اول حتما مثلا یه بخش انقدریشو ببرید روی یه تیکه پرتی، اینو خم کردنشو حتما تمرین کنید، تست کنید. بعد مثلا از یه همچین تیکه استفاده کنید، مثلا این قدرشو ببرید. اگه خواستید فقط همین قدرشو میتونید ببرید و استفاده کنید. ببینید این خطایی که صاف میشن از اینجا میتونید به راحتی این کارا رو تیکه کنید. بعد روی یه همچین سایزی تمرین کنید خم کردنشو تا خم کردن کلیش فرمش به دستتون بیاد. ولی که ما یه سری فیلم هم آماده کردیم که میتونید از اونا استفاده کنید. پیشنهاد من برای خم کردن این تیپ کارا اول از کارهای ساده تر شروع کردنه. مثلا این فرم تمرینی، البته خودش به تنهایی کار قشنگی هم هست، ولی اصولا اینو ما به اصطلاح دانشجویان برای تمرین خم کردن میدیم. بعد این فرم هست، این فرم هم حتما اول یک سگمنتشو ببرید، بعد خمش کنید، بعد خم کردنشو تمرین کنید و مابقیشو به اصطلاح ببرید و انجام بدید کارشو. این کارم براتون گذاشتیم. اینا کاست های تک تک هستن، ببینید به این شکل. اینا رو شما میتونید به اصطلاح به صورت دونه دونه ببرید و کنار هم دیگه با مونتاژ کردن استفاده کنید. فقط روی این به اصطلاح فرما شما میتونید اسکیل کنید، خب ولی کن اسکیل در همه جهات، یعنی اگر طولش رو بلند میکنید به نسبت باید عرضش رو هم بلند کنید. یعنی اینو مثلا به این شکل فرم کنید، این دیگه خراب شده، این جمع قطعا نخواهد شد. این کارم براتون گذاشتیم. اینو دقت داشته باشید که اول باید این دوتا بخش رو به هم بدوزید رو زمین، خم بکنید، بعد روبروش رو هم با هم دیگه بدوزید، خم کنید. اینا باید به صورت خم شده با هم دیگه این دو بخش با هم دیگه پیچ بشن. اینو صاف رو زمین نمیتونید اینا رو خم کنید. فایل های برشش هم تو 2 تا سایز مختلف اینجا براتون گذاشتیم. بعد از این فرم کار که روی حالا میتونید روی ورق کامل بزنید یا روی به اصطلاح کارهای تیکه مثلا نصف ورق و اینا، حالا بستگی به سایزتون. اینا رو هم نمیتونید اسکیل به اصطلاح توی یک جهت انجام بدید، ولی اگر خواستید میتونید فقط یک بخشش، مثلا این فاصله اینجایی که خطوط موازی هستن رو میتونید بلند یا کوتاه کنید، این اشکالی نداره. یه تون از اینا براتون گذاشتیم. این حتما اول یک تون از اینو ببرید،
خم کردنش رو تمرین کنید، بعد اگر خواستید به اصطلاح تو سایزهای بلند ببرید. اینم یه فرم خیلی ساده مونه، اینم میتونید به اصطلاح ببرید و ازش استفاده کنید. طرح خیلی قشنگه. این پرنده رو هم گذاشتم براتون روی اینو میتونید تو سایز کوچیک ببرید و چند بار تمرین کنید خم کردنشو. به اصطلاح کار جالبی هستش. این فرم هم براتون گذاشتیم. و اما این به نظرم سخت ترین به اصطلاح خم کردن مال این فرمه. برای خم کردن این حتما چند تا از اینا رو خم کرده باشید. یعنی اول از اینا شروع کنید، همه اینا رو خم کردید، مثلا اینا رو خم کردید، اینا رو تونستید خم کنید، بعد برید سراغ این یک مقدار پیچیده است. حالا اگر تو خم کردنش اول از یه گفتم از بخشای کوچیک شروع کنید. اگر تو خم کردنش با مشکل خوردید، همکاران ما فیلم‌های آموزشیشو میتونم براتون ارسال کنم. امیدوارم این کار به دردتون بخوره. متشکرم.